سراغ about. بریم سراغ about و about هم زیاد کار خاصی نداریم. ما یه رنگی پشت این بدیم، حالا بعدم نیست. بذاریم سلایدر هم یه پدینگ 10 پیکسل هم بهش بدیم، یه باکس سایزینگ بورد باکس هم بهش بدیم و یه بک‌گراند کالر RGBA 0.0001 بدیم، یه ذره تغییر بکنیم. خب الان سوتیامون هم میتونیم در بیاریم. نمیخواد سوتیامون رو در بیارم، ولی خب به هر حال اینجا این منوی ما 70 پیکسله. خب خوشید فهمیدم. در واقع منومون 70 تاست و اینو باید بذاریم 50 تا که این فاصله رو نندازه. خب حلش کنیم. بیام یه چیزی اینجا همچون نامعقوله، اینم به جای 10 تا بکنیم 30 تا. این رو بهترش کنیم. آره بهتر. خب میخواید اینو بیشترش کنیم که یه ذره خوشگل‌تر بشه. باز بهتر شد. حالا هم دیگه توان گرافیکی در هر حد. خب میریم سراغ about. یه کلاس بسازم به نام about. میگم with set باشه 100%. هیتر که اوتو خواهد بود. یه پدینگ 30 پیکسل باکس سایزینگ بوردر باکس رو هم بهش خواهم. میریم سراغ میک. در واقع اسلایدر رو که زدیم میایم اینجا، یعنی میک about و کنترل دی make about و یه سکشن پایین داشت به نام کلاس about و یه سکشن کلاس رو ml 0 و ml 0 و یه سکشن پایین داشت به نام کلاس کد 10 و آفست 1. یه لوره میندازم توش و خروجی رو ببینیم. خوبه. ابعادمون من دنبال یه قضیه ای هستم. میخوام در واقع بتونه تمپلیت رو هم یه حالت داینامیکی رنگ و منگ و فونت و البته فونتش بکنم واسه فونت سایزش رو، رنگ خود کالر و بک‌گراندش و اینا رو بشه عوض کنم. دنبال یه قضیه ای توش هست. خب بیایم و اینجا و برگردیم بگیم که یه اچوان داریم و برگردیم بگیم که about me یه کلاس استفاده بکنم به نام text در واقع capitalize. یا اینجا فرنج رو میزنم قشنگ about میزنم درست کرد و text در واقع center رو میزنم بکشتش وسط. میتونید یه HR هم براش قرار بدید. HR تگه سینگله، ویتسش رو بگیم 200 تا، سایزش رو بگیم 5 تا و در نهایت کالرش رو هم بگیم بلک. خیلی خوشگل تر از این حرف میشه درست کردم. من تایم نمیخوام بزنم. پیکسش رو بزنیم و حساس پیکس نیست انگار. این رو باید بیشتر بکنم. کالر رو دیگه رو بلک دادیم. بذاریمش گری. چرا سایز این رو اضافه نمیشه؟ ساجی بذارید چی بذاریم زیرش؟ چی میتونیم سکشن هم استفاده بکنیم خودش نمیخواد چیز زیرش بزنیم. البته بذاریم من یک کلاس باید بدم به نام بوردر و بگیم
کلاس حالا به نام یه بوردر بوردر اباوت داشتم مقول اسم میگشتم براش از HR نتونستم استفاده کنم، یا میگم کلاس اباوت بوردر اباوت و برمیگردم میگم ویدست به طور مثال بیاد بشه 500 پیکسل و یه بوردر 2 پیکسل اینست مثلا بلک رو ببینیم چی میشه و در نهایت برمیگرده میگیم که مارجین شما میشه 0. HR میخواستیم استفاده کنیم یه مقدار دردسر داشت چون کم و زیاد کردنش هم مکافات خاص خودش داره. خب خوبه میتونیم مارجینش بیشتر کنیم مثلا 30 پیکسل و نچسب حالا دیگه گرافیکش رو قبول کنید از حد همین، چون من هیچ PSD جلو نیست نمیتونم تخیل کنم یه چیزای خوب رو در بیارم. خب همینقدر است. خب و بریم بعدیش. اینجا هم بیایم و یه سری اطلاعات قرار بدیم. خب من میام توی H6 میام و یه لورم ضرب داره 4 رو 3 رو 3 چی شد؟ لورم خودم میزنم چون دایو درست میکنه من دنبال دارم درست کردم نیست همچین چیزی رو برای ما قرار بده. خوبه یه ذره درستش کنیم، بگیم که اباوتی که کلاس H6 داری اباوتی که کلاس H6 داری این لاین هیتت بشه 30 پیکسل فونت فامیلیت هم بشه کومیک یه ذره به این شکل بهتر شد و اکسترلاینت هم بشه جاستیفای. معمولا تو خیلی از سایت ها ببینی یه سنتر میکنم بیاییم و سنتر البته بیشتر کنیم خب خوب است. خب اوکی. خب من یه هدفی دارم به قصد میام رو اینجا و استایل و فونت سایز این رو میکنم مثلا زیاد 16. خب میخوایم تنظیمات بریم و در واقع بتونیم فونت سایز این رو از طریق لاراول در واقع کدهایی که بنویسیم این رو تنظیم کنیم و رنگش رو هم بشه در واقع تغییر کنیم. از این دو سه تا پارامتر رو یاد بگیرید. وقتی این رو یاد بگیرید بقیه‌اش رو هم یاد بگیرید. مثلا یاد بشه گری آره این خوبه. این دوتا رو هم بخوام توسط لاراول در واقع کنیم. این هم بشه about